سلام دوستان، تو این ویدیو میخوایم ارتباط مودباس داشته باشیم با DTC 1000 توسط PLC 14SS. حالا قبل از اینکه به این کار برسیم ما معرفی اجمالی داریم راجع به DTC 1000. یه سنسور PT100 بهش وصل کردیم که خب رنگ سیمان مشخصه، چراغ پاور هست در بالا، بعد ران و سمت راست هم همونجوری که میبینید چراغ‌های چشمک زن هستن که نشانگر اینن که ما با DTC 1000 ارتباط 485 داریم و اون سند و ریسیو رو داره برای ما خاموش روشن میکنه. چراغ بعدی هم که خروجی ما هستش برای OT1. خب دوستان، همونجوری که میبینید این نرم افزار برای ارتباط با DTC 1000 هستش. خب یه معرفی اجمالی هم تو این قسمت داریم. برای که ما بخوایم کانکت بشیم به DTC 1000 باید مبدل 485 استفاده کنیم به USB. کام 2 رو شناخته برای کامپیوتر من، سرعت بادریتمون 9600، ایون دیتا لنز 7، فرمت اسکی کانکت بشیم. خب اگر که من این قسمت آتو دتکت بزنم برای شناسایی اتوماتیک میگم آدرسمون از 1 تا 10 احتمالاً، بعد اینم ایون انتخاب میکنم و همونجوری که میبینید دیفالت این کارت هم همینه. خب من شروع به دتکت میکنم با زدن دکمه استارت و میبینم که این ماژول رو برای من پیدا کرد، یعنی آدرس نامبرش یکه. وقتی که با کامپیوتر هم وصل میشیم به DTC 1000 در واقع از طریق شبکه 485 داریم کانکت میشیم. خب و این هم پروتکل ما هست که بعد اینو خاطرتون باشه چون بعدا میخوایم با 14SS هم به این متصل بشیم و یه سری اطلاعات رو بخونیم. حالا من کانکت میشم با DTC 1000 و همونجوری که میبینید این شماره 1 و اینجا خروجی 1، خروجی 2، اینجا درصد خروجیه که حالا این رو هم در برنامه بعدی که ما PID داریم براتون توضیح میدم. خب قسمت این اول نوع کنترلمون PID کنترل. دوستان من میخوام از این قسمت خیلی سریع رد بشم چون هدف ما آموزش شبکه 485 در این قسمته و حالا DTC 1000 رو ما اینجا آموزش نمیدیم. خب همونجوری که میبینید این مود ران استوپه که اگر من استوب کنم شما در فیلم ببینید میبینید که چراغ ران ما خاموش شد و حالا اگر ران بکنیم چراغ ران ما روشن میشه. اینم نوع خروجی هامونه که یکی رو میتونیم هیتر بذاریم، یه دونه کولینگ بذاریم یا هر کدوم رو آلارم هم انتخاب کنیم. اینم مربوط به اتوتیون است که من با فعال کردنش چراغ اتوتیون را DTC 1000 ما فعال میشه. خب همونجور هم که میبینید اینم نوع سنسوری که ما بهش وصل میکنیم هست. این انواع رو میتونه شناسایی کنه. واحد درجه‌مون هم سانتیگراده و ست ولیو 35 درجه سانتیگراد که اینجا با رنگ سبز هم مشخص شده و دمای حال حاضرمون هم 27.2 هستش. خب اینم که رنج لو و های هست و در قسمت پایین هم اعشار این عدد رو برامون نشون میده که اگر من 2 بذارم میشه 3-50، ولی درستش اینه که برای این حالت من 1 قرار بدم. خب ستون بعدی هم ضرایب PID کنترله که اینجا یه چیزی به عنوان پیش‌ورز هستش و حالا مقادیر دیگه‌ای که از حوصله این بحث خارجه. و قسمت بعدی هم میشه PV آفست که مقداری برای اینکه ما بتونیم سنسورمون رو کالیبره بکنیم یه عددی اگر مثلا من 1 بدم 1 درجه اونجا 27.2 به 28.2 تبدیل میشه، یا اگر که حتی منفی هم که من بدم -2 اگر بدم از اون عددی که قبلا داشتیم 2 واحد کم شد. خب حالا من 0 میذارم اینجا و همون عددی که به صورت نرمال شناسایی کرده رو در اینجا داریم. این صفحه خاطرتون باشه من اونجا توضیحاتی دارم که در ارتباط با شبکه براتون توضیح میدم. یه نکته هم راجع به تغییر پروتکل بهتون بگم که برای اینکه ما آدرس یا بادریت یا یکی از پارامترهای پروتکل رو بخوایم تغییر بدیم از این صفحه استفاده میکنیم و قسمت بالا پروتکلی که در حال حاضر میدونیم روی این DTC
ست شده هستش و قسمت دومش چیزی که ما میخوایم به وجود بیاد، یعنی تغییر بکنه. خب اگر که من این دکمه رو بزنم، یعنی سنکرون کنه دو تا پروتکل رو با هم، مثلا من میتونم این آدرس رو به 2 تغییر بدم که بعد از یه مدتی میبینید که خب میگه که یکسانسازی شما با موفقیت انجام شد. خب اگر من بخوام دوباره کانکت بشم، این بار مجبورم که با آیدی 2 وارد بشم و اینجوری کانکت میشم. اگه من روی 1 تلاش کنم دیگه نمیتونم وصل بشم. خب حالا ما دوباره برمیگردیم و اون آدرسمون رو به 1 تغییر میدیم. اینم یه نکته کوچیک بود حالا برای اینکه اطلاعات داشته باشیم خدمتتون عرض میکنم. خب حالا من دوباره 2 رو به 1 تبدیل میکنم با این تیک و زدن دکمه ست. میبینید که باز دوباره به 1 تغییر داد آیدی نامبرش رو و من این سری با شماره 1 میتونم، یعنی با آدرس 1 میتونم به این کانکت بشم. خب همونجور که میبینید گفته که این باد ریت ها رو ساپورت میکنه DTC 1000، یعنی با این سرعت ها میتونیم توسط یه دیوایس دیگه بهش کانکت بشیم و این مدل رو ساپورت نمیکنه. خب دوستان توی اینورتر آی مستر هم اگه خاطرتون باشه محدودیت داشتیم راجع به بعضی از این پارامترهای پروتکل و قسمت سومش میگه که ما به صورت اسکی و RTU میتونیم به این دیوایس کانکت بشیم، یعنی 232 نمیتونیم این کار رو بکنیم و فانکشن کد ها رو گفته که قبلا توی آموزش ارتباط با درایو آی مستر اونجا براتون توضیح دادم. فقط اینجا بدونید که 3 رو برای خوندن میتونیم استفاده کنیم، 6 رو برای رایت کردن یک ورد میتونیم استفاده کنیم و قسمت خوندن هم که 1 هست به صورت 16 بیت از دیتا، یعنی که 2 تا بایت در واقع. و قسمت 5H هم گفته 5 میتونه برای 1 دونه بیت رو داخل رجیستر رایت بکنه. خب اگر که من اینجا بخوام پروتکل PLC مو تنظیم بکنم باید قسمت ویزارد برم. برای این قسمت هم من یک ویدیو دارم که اونجا توضیح دادم چجوری میتونیم این رو تنظیم بکنیم. خب اجازه بدید که من به این دیوایس کانکت بشم و ببینم که اون پروتکلی که تنظیم کردم برامون با چه سرعت و چه باد ریتی وجود داره. به خاطر اینکه وقت شما گرفته نشه و خیلی سریع به این مبحث بپردازیم، من برنامه رو از قبل نوشتم و روش توضیحاتی به شما میدم. به 9600 7 ای و 1 تنظیم شده که این پروتکلی است که ما در اول برنامه هم اگه خاطرتون باشه به DTC 1000 کانکت شدیم توسط کامپیوتر و همین پروتکل رو داشتیم. خب قسمت بعدی من به خاطر اینکه از رصد دما جا نبونم مجبورم که یک کانتر با این تریگر خیلی سریع بذارم که از خوندن دما جا نمونیم. خب همون جوری که میبینید با سپری شدن این اعداد میبینید که ام های ما به ترتیب از بالا روشن میشن و بعد از گذشتن از این خاموش میشن. خب یه بار با هم ببینیم. خب سرعتش خیلی بالاست. به خاطر اینکه حالا ما صرفه جویی کنیم در خطهای برنامه و خیلی برنامه شلوغ نشه، میبینید که این ام هایی که در بالا همشون آن میشدن همشون میتونن که لبه بالا رونده شون ام 1122 رو ست کنن که در واقع ما داریم درخواست میدیم به DTC 1000 که یک کاری رو برای ما انجام بده، یا بخونه یا رایت کنه در رجیستر خودش. خب همون جوری که میبینید ما برای اینکه بخوایم دما رو از DTC 1000 بخونیم، حالا این یوزر منوال دلتا هم همینو گفته که ما آدرس 1000 هگز رو باید بخونیم، نوشته که دمای حال حاضر. خب ما از دستور مدرید استفاده میکنیم که یک باز میشه آدرس همون DTC 1000 که ما در اینجا یک H1000 که این آدرسه و تعداد رجیسترهایی که میخوایم از DTC بخونیم اینجا یکه. میتونستم من همینجا 3 بذارم و این سه تا رو با هم بخونم، ولی حالا به خاطر اینکه ما یه خورده اینجا کاملتر توضیح بدیم و همه
جزئیات رو ببینید، من از 3 تا دستور مدرید استفاده کردم. خب دمای ما 27.7 درجه است که به صورت 277 نشون داده شده و ما در این شکل از ذخیره کردن اعداد می‌بینید که M1127 رو اینجا گذاشتیم و در پایین هم توسط خودش دوباره ریست میشه. این ام ها هم از این جهت اهمیت داره که ما سر تایم خودش اون عدد رو برای دیگه که دما هست بریزیم و مثلا این 16 که ست پوینت ما هست اینم داریم میخونیم، منتها در لحظه ای که M2 فعال میشه اون موقع از طریق 1050 داخل دیدو ذخیره میکنیم. سنسور رو لمس کنم ببینم دمامون آیا اضافه میشه یا نه. خب میبینید که بله داره دمامون حرکت میکنه و به سمت بالا میره. دوستان در بعضی از دستگاه ما احتیاجه که هر موقع که تصمیم بگیریم بخوایم دستگاه رو اتوتیون کنیم، مثل دستگاه جوجه کشی یا دستگاه های کنترل دمای دقیق، به خاطر همین ما باید برای یوزر یک جایی رو تعبیه بکنیم که بتونه اتوتیون بکنه. خب برای همین ما از M100 استفاده کردیم و عدد 1 که اینجا بخوایم بریزیم داخل M300. حالا در یوزر منوال هم که اگر دقت بکنیم آدرس 813 رو اگر من بیارم میبینید که در این قسمت رید رایت اتوتیون استاتوس که اینجا میتونه هم رید بکنه هم رایت بکنه. اگر روی DTC دقت بکنید این ضرب آهنگی که این چراغا روشن میشن در واقع همون ارسال درخواست برای DTC و قسمت RXش جوابیه که DTC داره برای PLC برمیگردونه. حالا اینجا PLC ما چراغ نشانگر شبکه رو نداره ولی خیلی هم برای ما مهم نیست. خب همون جوری که میبینید من از دستور مدرید رایت استفاده کردم که قبلا توی خوندن اطلاعات از اینورتر ADT با اون آشنایی داریم و اونجا توضیح دادم. اگر که مسائل اینجا براتون میمونه میتونید مراجعه کنید به اون ویدیو و اونجا بعضی از توضیحات رو بخونید. حالا کد 5 اینجا برای ما نقش رایت کردن داره که ما اینجا میتونیم عدد 1 رو در حافظه 813 هگز رایت بکنیم. اگر که من اینجا بیام مقدار DS300 رو 1 بکنم و خب الان ما 1 رو میخوایم بریزیم داخل این، اینجا هم توضیح داده که اگر ما 1 بریزیم اتوتیون استارت میشه و اگر 0 بریزیم اند میشه. خب همونجوری که میبینید ما توسط M100 میتونیم اتوتیون این DTC رو فعال کنیم. البته باید حواسمون باشه که بعد از 4-5 ثانیه وقتی که مطمئن شدیم اتوتیون انجام شده بعد این قسمت رو غیر فعال کنیم تا دستگاه در حالت اتوتیون ضرایب خودش رو پیدا کنه برای تعادل گرمایی و از اینجا دیگه هی دائم نخواهیم که اتوتیون رو به دستگاه فعال کنیم. خب همونجوری که میبینید من M100 رو فعال کردم و هنوز برای ما این کار انجام نشده. خب چرا اتوتیون ما کار نکرد؟ دوباره من اقدام به این کار میکنم و اگر که حواستون باشه برای این موفق نشدیم که اتوتیون رو فعال کنیم که DTC مون در حالت استاپ هستش و ران نیست. خب برای همین من آدرس 1068 رو اگر که اینجا بهتون نشون بدم برای ران و استاپ کردن DTC هستش. اگر 0 بریزم استاپ میشیم و اگر 1 بریزم DTC ما ران میشه. خب حالا من توسط دو دستور این کار رو انجام دادم و از 1068 استفاده کردم. اگر ما این خط رو فعال کنیم 1 داخل این میریزیم و اگر 0 فعال کنیم این رو داخل 0 رو داخل 1068 میریزیم. خب برم من این رو ران بکنم. خب چراغ هم اگر که میبینید روشن شد چراغ ران و DTC مون به حالت ران رفته. خب وقتی که من M100 رو بزنم همونجوری که میبینید چراغ اتوتیون در اینجا هم روشن شده و داره به ما نشون میده که در حالت اتوتیون هستیم. خب دوستان من یه بار دیگه این چراغ چشمک زن رو بهتون نشون بدم که نشانگر اینه که
ما در حالت اتوتیون هستیم و دوباره ما یه دستور رید داریم انجام میدیم در این قسمت توسط عدد 2 که ما در اینجا داریم میخونیم که آیا اتوتیون ما فعال شده یا نه. همون جوری که میبینید من مدریت راید نوشتم، این آدرس، بعد 2 کد رید 813 باز اون حافظه ای هست که ما میخوایم بفهمیم در حالت اتوتیون هست یا نه و عددی که خوندیم رو در دی 50 به بعد میریزه که حالا من برای تبدیل به هگز از 1296 استفاده کردم. همون دستوری که در بالا هم بود اینجا مشابهش هست، فقط از یه رجیستر رو دارم میخونم. خب همون جوری که میبینید عدد 1 رو برای ما خونده، 1296 شده 1 و اینجا هم اومدم یه دستوری گذاشتم که اگر دی 55 برابر 1 شد که همون خوندن اتوتیون هست، اینجا M55 برای ما فعال بشه و ما متوجه بشیم که DTC مون در حالت اتوتیونه. این M55 رو هم میتونیم در HMI استفاده بکنیم و اونجا نشون بدیم. خب همونجوری که میبینید یک تایمر دیگه ای من گذاشتم در اینجا و گفتم که M100 هر موقع که توسط یوزر از روی HMI فعال شد این تایمر شروع بکنه به کار کردن و بعد از 6 ثانیه ریست بشه و از سیکل برنامه بره بیرون. به خاطر همین که ما دائم هی فشار ندیم دکمه اتوتیون رو، من این تایمر رو استفاده کردم. خب دوستان، حالا مبحث کلی که راجع به ارتباط بود در مود اسکی براتون توضیح دادم. اگر که میخواید من این ارتباط رو در مود RTU توضیح بدم و فرقش رو با این قسمت براتون بگم، تو کامنت ها برام بنویسید. و یه سوال چالش برانگیزم اینجا براتون آوردم که شما لطف کنید به من بگید که من اگر داخل این صفر بریزم DTC ما از حالت اتوتیون خارج نمیشه. اگر که من اینجا عدد صفر رو قرار بدم، خب و M100 رو باز دوباره فعال کنم، ما داریم صفر رو داخل اون رجیستر 813 میریزیم ولی اتوتیون ما غیر فعال نمیشه. خب چه راهی داریم؟ حالا این رو برای من توی کامنت ها جواب بدید که این چرا باعث نشد که از حالت اتوتیون در بیایم. خب حالا برای که ما از حالت اتوتیون در بیایم باید یک بار DTC رو به حالت استاپ ببریم و دوباره ران بکنیم. برای این کار من میام این رو غیر فعال میکنم و همونجوری که میبینید DTC به حالت استاپ رفت و با استاپ شدن حالت این اتوتیون هم بین میره. باز دوباره مجددا DTC رو ران میکنم و کارم ادامه میدم. دوستان، این یک شمای کلی بود از ارتباط با DTC 1000. تو کامنت ها برام بنویسید اگر که علاقه دارید من یک ویدیو عملی از نحوه PID کنترل توسط PLC 14SS و ماژول 04DA S دلتا براتون بیارم، اونجا برام بنویسید که این موضوع برای ما جذابیت داره و من بخوام این ویدیو رو ضبط بکنم. با ما همراه باشید، کانال ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی ما به دست شما برسه. امیدوارم این برنامه براتون آموزنده بوده باشه. خدا نگهدار.